سلام خدمت دوستان عزیز. آموزش ساخت ظروف رو با دکور ریما داریم میبینید. این قالبشه. امروز میخوایم اینو درست کنیم. این قالب من 230 گرم پودر با 78 گرم آب باید مخلوط بشه که اون چه مد نظرمون به دست بیاد. شما بستگی به قالبتون داره که چقدر پودر و چقدر آب یا همون ماده را بتونید میخواسته باشید. من امروز بدون ترازو دارم کار میکنم و خاطر همون اگه شما اول کارتونه حتما فرمول گذاشتم برای اندازه‌گیری پودر و آب. هر قالب رو باید پر آب کنی و غیره که داخل کانال در یوتیوب و پیج ما در اینستا دکور ریما گذاشتم. خوب هم میزنیم تا به این غلظت برسیم. برای حبابگیری همین قاشقتون یا هر چیز دیگه میتونید با فندک فرق نمیکنه حبابای روش رو بزنید و هم بزنید از بین بره. اگه از بین نره سطح کارتون وقتی میخواسته باشین درست کنین پر حباب میشه. من از این رنگ دارم استفاده میکنم، بهش میگن رنگ مادر رنگ خمیری هم میتونین استفاده کنین. رگه دار میکنیم و بعد 20 دقیقه تا نیم ساعت بعد از تو قالب در میاریم. حتما یادتون باشه دوستان، قالبتون این قالب رو حتما با روغن چرب کنید که بعد برای بیرون آوردنش به مشکل نخورید. خیلی هم ملاتتون رو نذارین که خوش میشه بعد مشکل. اینقدر که چرب شد بس ملاتمون رو میریزیم تو. حتما توجه داشته باشید رگه هایی که شما ایجاد کردین روی کارتون قرار بگیره. من الان براتون 2 تا درست میکنم، 2 تا همین ظروف تا آشنا بشیم. این ویدیوی اول ماست. حتما به پیجمون، به کانالمون یا پیجمون یه سر بزنید شما که اینا دوست دارید که از اینا درست کنید. بعد حتما دکمه ساب یا دنبال کردن رو بزنید. منتظر ویدیوهای دیگرمون باشید. ملاتی که ریختیم توش میذاریم نیم ساعت تا 10 دقیقه تا نیم ساعت باشه، بعد بیرون.